به نام خدا و با عرض سلام خدمت عزیزان هنردوست و علاقمندان به فراگیری هنر خوشنویسی. امیدوارم که درس‌های جلسه گذشته مفید واقع شده باشه و عزیزان تمرین‌های لازمه رو انجام داده باشن. همونطور که گفتیم درس‌های تمرین و ممارست موفق به خوب نوشتن و راحت نوشتن و صحیح نوشتن این حروف خواهیم شد. در این جلسه به لطف خدا ادامه حروف مفرد رو خدمت عزیزان عرض خواهیم کرد. حرفی که الان خدمتتون می‌نویسم حرف دال هست، به صورت یک نقطه‌ای که میچرخه به سمت پایین و در انتها دم دال شبیه یک مثلث خواهد شد، به این شکل که این مثلث در این گوشه خود وصل میشه به انتهای قسمت اول، یک گوشه اینجا مشخص و یک گوشه دیگه هم اینجا مشخصه. انتهای این مثلث یا حرف دال به خط زمین برخورد میکنه و در این قسمت بالاتر قرار میگیره. ارتفاع این حرف 2 نقطه قلمیه که باهاش می‌نویسیم. بار دیگه اینو تحریر میکنم. اگه ما قلم رو با سرعت در این قسمت حرکت بدیم، در انتها این مثلث خود به خود تشکیل خواهد شد. دقت کنن عزیزان، داخل این حرف یک نقطه کامل قرار میگیره. اگر اینجا خطی مماس کنیم بر این قسمت بالای دال، هرگز به انتهای دم دال برخورد نخواهد کرد. دوستان دقت کنند، ما 2 جور دال داریم. یک دالی که بازتر نوشته میشه و مخصوص وقتی که حرف ر در داخلش قرار میگیره. پس تکرار کنیم. دال یک نقطه‌ای که به صورت دورانی به سمت پایین حرکت میکنه، از این قسمت شکلی شبیه مثلث در انتها به این قسمت وصل میشه. حرف بعدی حرف را هست. حرف را رو به این صورت می‌نویسیم. انتهاش شکل شبیه مثلث که انتهاش به خط زمینه برخورد میکنه و در این قسمت بالاتره. اینو ر مرغی هم نامیدن به خاطر اینکه شبیه یک مرغ، پرنده مثل قناری تشبیه شده، مثل بال بسته یک مرغ یا پرنده هست که به این شکل ر مرغی گفتن. ما 4 نوع ر داریم که این یک نوع ر مرغیه. یک نوع ر خنجری هم داریم که به این صورته. مخصوص وقتیه که قبل از ر دالی باشه که متصل به اونه. دم دال باز میشه و ر به این صورت در داخل دال قرار میگیره به این شکل. این دال قدری بازتره و ر موازی و داخل در شکم دال قرار میگیره. به این نوع ر خنجری شبیه کردن و گفتن شبیه تیغه یک خنجر میمونه تقریبا. از این نوع رها معمولا ما بعد از حرف دال استفاده میکنیم، ولی به صورت مفرد هم استفاده میشه. ارتفاع این حرف ر ما 2 نقطه کامل هست. حرف بعدی حرف ها هست. هی آخر مثل دال نوشته میشه، قدری بیشتر میپیچه به سمت پایین میاد و از اینجا با نصف ضخامت قلم دور میگیره و به ابتداش وصل میشه. ما این ه رو در زیر چیزی شبیه 1/2 داریم. دقت بفرمایید عزیزان، به این صورت
ه در قسمت پایین با 1/2 پهنای قلم نوشته میشه. میشه در ابتدا این رو طراحی کرد و بعد داخل این رو پر کرد. ارتفاعش نزدیک به 2 نقطه است. پس 4 حرف دال و ر و ه و ر شکاری رو خدمت دوستان عرض کردیم. حرف بعدی حرف واو هست. ابتدا یک نقطه 2/3 میگذاریم و بعد نقطه رو در داخل خودش میچرخونیم به سمت پشت که اومد. شکل مثلثی که برای را رو گفته بودیم اینجا اضافه میکنیم، یعنی از این قسمت یک مثلث با 3 گوشه مشخص. ما میتوانیم یک بار این حرف رو بنویسیم. قسمت اول به این صورت، قسمت دوم برعکس دور میزنم به سمت پشت و پایین، قسمت 2 میشه و قسمت 3 هم همون مثلثی که عرض کرده بودیم که اگر با دقت بنویسیم میتوانیم هر 3 این قسمت ها رو با یک حرکت قلم اجرا کنیم. نکته‌ای که مهمه در این حرف واو اینه که اگر پهنای عرض سر واو رو خطی بهش مماس کنیم، حتما در انتها دم واو به این خط برخورد خواهد کرد و این خط همون خط زاویه ثابت قلمگذاریه. ارتفاع این حرف هم 2 نقطه است. به شکل دیگه هم این حرف رو نوشتن که عزیزان هر طور راحت ترن بنویسن. این که ابتدا این قسمت رو می نویسن و بعد قسمت دوم و بعد قسمت سوم. هر طور که راحت تر هستن می توانن اونطور نگارش کنن. حرف فا رو با اقتباس حرف واو می نویسیم. یک نیم نقطه میگذاریم و بعد این نیم نقطه این تغییرات درش اجرا میشه، سمت پشت میره و دارای گردن میشه. از اینجا هم یک حرف ب یا به طول 5 تا 4 تا 6 نقطه یا به طول 9 تا 11 نقطه بهش اضافه میشه و حرف ف یا فا تشکیل میشه. یک بار می نویسم عزیزان ملاحظه کنم. دقت کنید وقتی به سمت پشت میره با 2/3 پهنای قلم تمام قلم نیست. اینجا یه مقدار گوشه قلم بلند میشه و اینجا با 2/3 نوشته میشه. 2/3 عرض قلم. از اینجا هم که یک حرف ب وصل میشه به سر فا و حرف فا تشکیل میشه. این حروف رو من با قلم درشت هم نگارش میکنم تا با دقت بیشتری با نگاه به قسمت نوک قلم عزیزان زوایای پیچیده و ظریف رو ملاحظه کنم. حرف دال رو با قلم درشت‌تر می‌نویسم. عزیزان ملاحظه بفرمایید. نقطه‌ای که میچرخه به سمت پشت و پایین و در اینجا با گوشه قلم شکلی مثلث مانند تشکیل میشه. یک باره تحریر کرد. داخل یک نقطه و ارتفاع همونطور که گفتیم 2 نقطه قلم. حرف بعدی حرف را از 2 عرض قلم در اینجا تشکیل میشه و بعد یک مثلث. ارتفاع این هم مثل حرف دال تقریبا 2 نقطه است که به این ر مرغی میگن. حرف بعدی حرف ها که مثل دال بیشتر میپیچه به سمت پایین. با گوشه قلم با این قسمت نازک می‌بینیم طراحی کنیم
قسمت زیر رو به صورت دورانی طوری که نصف ضخامت قسمت بالا ضخامت داشته باشه. بعدها مهارت به دست میارن. اینو با یه حرکت قلم هم میتوان نوشت. حرف بعدی حرف واو بود. گفتیم به این صورت یا به این صورت نقطه اول میذارم و بعد اینو میچرخونم یا به این شکل که ابتدا این قسمت زیر و بعد قسمت بالا و بعد مثلثی که در آخر نوشته میشه. این حرف هم عزیزان دقت کنن، با تمرین موفق خواهند شد که با یک بار حرکت قلم یک واو بسیار خوب و زیبا رو بنویسیم. اگه خط بکشیم این قسمت و انتهای واو در یک راستا قرار میگیرن و این قسمت هم با همین راستا همسان خواهد. دقت کنن طول این حرف همان دو نقطه‌ای که برای حرف ر و دال گفته بود. از این حرف استفاده میشه با قدری تغییرات. سر حرف فا رو می نویسیم، این پشت با 2/3 قلم و از اینجا یک حرف ب رو وصل میکنیم. یک بار دیگه نگارش میکنم، دقت بفرمایید. از اینجا یک حرف ب متصل، حرف فا سمت پشت میره و حتما گردنش رو بشه دید، قابل دیدن باشه. اگر ما این حرف فا رو به ب بلند وصل کنیم، فای کشیده خواهیم داشت. دقت کنند عزیزان به این صورت.
خب عزیزان، همونطور که ملاحظه فرمودید 5 حرف ابتدایی خدمتون عرض شد: حرف دال، حرف ر یا را، حرف ها، حرف واو و حرف فا که به صورت بلند و کوتاه نوشته شد. امیدواریم با تمرین و ممارست این حروفی که بسیار آسان و زیبا هم هستند رو به خوبی فرا بگیرید تا جلسه آینده که دروس بعدی رو خدمتتون عرض کنیم. همه شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.